أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمدلله. امروز جلسه سالانه آلمان آغاز می شود. در این موقع اعضای جماعت آلمان تمایل داشتند که آنجا مرا در جلسه ببینند، اما انسان با محدودیت‌های بشری همراه است و سلامتی نیز بخشی از آن است. به همین دلیل با مشورت پزشک در آخرین لحظه مجبور شدم سفر به آلمان را به تعویق بیاندازم. به این ترتیب تصمیم بر این شد که از طریق ENTA از اینجا در برنامه‌های جلسه آلمان شرکت کنم و از همینجا با حاضران جلسه در آلمان سخن بگویم. این هم تنها با توفیق خداوند متعال ممکن خواهد بود. خداوند توفیق عطا فرماید. دعا کنید. این نیز از عنایات خداوندی است که در این عصر از طریق اختراعات این زمانه وسایل ارتباطی چنین مهیا شدند. بسیاری از کسانی که خواستار دیدار بودند، خداوند به آنها در زمان دیگری این فرصت را عنایت خواهد کرد. به هر حال با این وسیله حداقل 60 تا 70% از کمبود حضور در جلسه جبران می شود. به امید خدا مناظر آنجا را مشاهده خواهیم کرد. در حال حاضر نیز می بینم که مردم نشسته اند. خداوند جلسه و تمامی ترتیبات آن را از هر لحاظ پربرکت فرماید و به مردم توفیق بهره برداری کامل از تمامی برنامه ها را عنایت کند. این بار جلسه به شیوهی متفاوت از آن چه که جماعت جرمنی به آن عادت کرده بود برگزار می شود. قبلا جلسات در سالن‌های سرپوشیده و با امکانات از پیش فراهم شده برگزار می شد و نیاز چندانی به آمادگی‌های ویژه از سوی مدیریت جلسه وجود نداشت. همچنین معمولاً شرکت کنندگان از تسهیلات آماده بهره‌مند می شدند. اما اکنون که جلسه در فضای باز برگزار می شود، مدیریت جلسه با چالش‌هایی مواجه خواهد شد و شرکت کنندگان نیز ممکن است با دشواری‌هایی روبرو شوند. با این حال هم مدیریت و هم شرکت کنندگان باید این مشکلات را بپذیرند و تمام تلاش خود را برای تحقق اهداف جلسه به کار گیرند و نباید از این مشکلات نگران یا شکایت کنند. به مرور زمان این شرایط بهتر خواهد شد. در بریتانیا نیز در ابتدا چنین مشکلاتی وجود داشت و حتی اکنون هم هست، اما با گذشت زمان شرایط بسیار بهبود یافته است. بنابراین در این روزها باید درک کنیم که با لبخند بر مشکلات فائق آییم و اهداف خود را در اولویت قرار دهیم. خداوند متعال به همه توفیق عطا فرماید تا با خلوص نیت و در جهت رضایت او تلاش کنند. همیشه به یاد داشته باشید که یکی از بزرگترین نعمت‌هایی که خداوند از طریق حضرت مسیح موعود علیه السلام به ما عطا فرموده این است که ما سالی یک بار گرد هم می آییم تا زمینه‌های رشد روحانی و اخلاقی خود را فراهم کنیم. باید برنامه‌هایی تنظیم کنیم که ما را به خداوند نزدیکتر کند و در تقوا پیشرفت کنیم. با نیت و اراده‌ای این روزها را بگذرانیم که ما می‌خواهیم بهترین اخلاق را نشان دهیم و حقوق یکدیگر را به بهترین شکل ادا کنیم. محبت و علاقه و ارتباط را بین خود تقویت کنیم
و کدورت‌ها را برطرف سازیم. تلاش کنیم که رضای خداوند را به دست آوریم و خود را از هر گونه سخنان بیهوده دور نگه داریم، زیرا اینها همان چیزهایی هستند که حضرت مسیح موعود علیه السلام از ما انتظار داشتند و اینها همان چیزهایی هستند که خداوند میپسندد و برای آن ما را انسان و اشرف مخلوقات قرار داده است. بنابراین هر احمدی که به جلسه می آید باید همیشه این موارد را در نظر داشته باشد. اگر تلاش برای جلب رضای خداوند صورت نگیرد، اگر در تقوا پیشرفت نشود، اگر تلاش برای نشان دادن نمونه‌های عالی اخلاقی نشود و اگر حقوق بندگان خدا ادا نشود، در این صورت حضور در جلسه هیچ فایده‌ای نخواهد داشت و هدف از شرکت در جلسه به دست نخواهد آمد. دعای حضرت مسیح موعود علیه السلام تنها برای کسانی مستجاب خواهد شد که این هدف را درک کنند. هدفی که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای برگزاری جلسه تعیین کردند همین است. ایشان می‌فرمایند من هرگز نمی‌خواهم مثل بعضی از پیران زمان حال تنها برای نمایش ظاهری پیروانم را جمع کنم، بلکه هدف اصلی که من برای آن تلاش می‌کنم اصلاح خلق خداست. یعنی دلیل اساسی و هدف اصلی که برای آن من این جلسه را ترتیب دادم و این تدبیر را اتخاذ کردم به اجازه خداوند، به رضایت خداوند و به فرمان خداوند بوده است تا این هدف را به دست آورم. بنابراین هر احمدی باید این نکات را همیشه در نظر داشته باشد. این نکات نه تنها برای جلسه بلکه برای زندگی روزمره هر احمدی مهم هستند. اما به ویژه برای شما که در این جلسه جمع شده اید اهمیت خاصی دارد که به این موارد توجه کنید. اگر شما این نکات را رعایت کنید تنها در این صورت است که هدف جلسه را به دست خواهید آورد و از حضور در جلسه بهره‌مند خواهید شد. اگر تلاش نکنید تا این هدف را به دست آورید و اگر ارتباط شما با خداوند برقرار نشود و اگر در حالات اخلاقی و روحانی شما بهبودی حاصل نشود، حضرت مسیح موعود علیه السلام از چنین شرکت کنندگانی اظهار بیزاری کردند. اگر در این شرایط جدید هزاران نفر نیز جمع شوند، خواه در این جلسه یا هر جای دیگری، و هدف جلسه که ایجاد تقوا است را محقق نکنند، آنگاه شرکت در جلسه بی‌معنی خواهد بود و حتی برگزاری جلسه نیز بیفایده خواهد بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند تمام مخلصان داخل در سلسله بیعت باید بدانند که هدف از بیعت سرد شدن محبت دنیا و غلبه محبت پروردگار کریم و رسول مقبول صلی الله علیه و آله و سلم بر دل است و رسیدن به حالتی از انقطاع که سفر آخرت را ناخوشایند نکند. پس چقدر بزرگ است این مسئولیتی که حضرت مسیح موعود علیه السلام بر دوش ما گذاشتند. این چقدر بزرگ است انتظاری که حضرت مسیح موعود علیه السلام از ما دارند که محبت خداوند و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم را بر همه محبت ها غالب کنیم. نباید هیچ محبتی در دنیا وجود داشته باشد که بتواند با این محبت مقابله کند. اگر این موضوع در دلهای ما جایی بگیرد، آنگاه هم دین و هم دنیای ما اصلاح خواهد شد. آخرت نیز بهتر خواهد شد و همین دنیا نیز. پس این نکته را باید هر شرکت کننده در جلسه همواره در نظر داشته باشد و در طول این 3 روز بارها و بارها به آن فکر کند. این موضوع را بارها در ذهن خود مرور کنید. اگر توانستید این کار را انجام دهید، بدانید که هدف خود از شرکت در جلسه را به دست آورده اید. اما اگر چنین نکنید، آنگاه قدر نعمات الهی را ندانسته اید. این نعمت بزرگ الهی است که به ما توفیق داد تا حضرت مسیح موعود علیه السلام را بپذیریم.
و اگر بعد از این پذیرش و ورود به بیعت ایشان به دنبال تحقق اهدافی که شامل پیشرفت روحانی و دستیابی به اخلاق برتر است نباشیم، آنگاه حق بیعت خود را ادا نکرده ایم. بنابراین هر فردی که در جلسه شرکت می کند باید این نکات را همواره مد نظر داشته باشد. همواره به یاد داشته باشید که نعمات دنیوی نباید یک احمدی را از تقوا دور کند، نباید او را از عبادت خداوند دور کند، نباید او را از یاد عبادت غافل کند و نباید ارزش‌های اخلاقی والای او را از او بگیرد. این تجارت‌ها و نعمات دنیوی که خداوند به ما داده است، شرایط بسیاری از افراد را بهبود بخشیده است. حتی در مقایسه با شرایط اقتصادی سخت و گرانی‌هایی که در حال حاضر وجود دارد، باز هم وضعیت شما از شرایطی که در پاکستان داشتید بسیار بهتر است. بنابراین همیشه این را به یاد داشته باشید و شکرگزار خداوند باشید. در حالی که شکرگزاری می کنید، سعی کنید محبت خداوند و محبت رسولش را در دلهای خود افزایش دهید و تلاش کنید تا سطح تقوای خود را بیشتر کنید و این همان هدفی است که جلسه برای آن برگزار می شود، چنان که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند. این تنها یک تدبیر، یک وسیله و یک بهانه است تا تقوا را به سرعت ارتقا دهید. ایشان علیه السلام فرمودند که این تلاش برای ایجاد یک محیط تربیتی است که با فضل الهی محقق شده است، اما این تنها محدود به افرادی که در جلسه شرکت می کند نیست. هر کسی که به بیعت حضرت مسیح موعود علیه السلام پیوسته، تنها زمانی هدف بیعت را محقق کرده است که به ارتقای تقوا بپردازد و هنگامی که در جلسه شرکت می کنید باید با این نیت باشد که تقوای خود را بیش از پیش ارتقا دهید. بنابراین هر احمدی باید با تمام توان تلاش کند تا به این اهداف دست یابد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال هدفی که برای تشکیل این جماعت قرار داده است این است که معرفت حقیقی را که از دنیا محو شده و تقوا و طهارت واقعی که در این زمان یافت نمی شود دوباره برپا کند. سپس در جای دیگر می فرمایند اینان که خود را جزو جماعت من می شمارید بدانید که در آسمان به عنوان اعضای جماعت من محسوب خواهی شد تنها زمانی که واقعاً بر راه‌های تقوا گام بردارید. همچنین خداوند بزرگ را در دلهای خود مستقر کنید و اعتراف به توحید او را نه تنها بر زبان بلکه به طور عملی نیز انجام دهید تا خداوند نیز به طور عملی لطف و احسان خود را به شما نمایان سازد. پس این فرمایشات حضرت مسیح موعود علیه السلام را همواره در نظر داشته باشید و همانطور که گفتم هدف از حضور در جلسات و تبدیل شدن به یک احمدی واقعی همین است. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که هر احمدی باید با نیت پاک به جلسات بیاید و تلاش کند که ویژگی هایی که ایشان بیان کردند را در خود پرورش دهد. از محیطی که خداوند در اختیارتان گذاشته است بهره برداری کنید و در این ایام تلاش کنید که خود را از هر نوع آلودگی دنیوی پاک کنید با نیت این که در زندگی آینده نیز از این آلودگی ها دور بمانید و دین را همواره بر دنیا مقدم بدانید و تمامی تلاش های خود را به کار ببرید. حضرت مسیح موعود علیه السلام جماعت خود را تنها شامل کسانی می دانند که تقوا و طهارت واقعی را در خود ایجاد کنند و در تلاش باشند که سطح نیکی های خود را بالا ببرند. ایشان اظهار امیدواری کردند که برای کسب رضای خداوند تا حد امکان تلاش کنید، زبانهای خود را با ذکر خداوندتر نگه دارید، شبها و روزهایتان را در عبادت سپری کنید، در امور دنیوی که به خاطر نیازهای بشری و زندگی در جامعه انجام می دهید
نباید از یاد خدا غافل شوید و هر عملتان باید نشانی از جستجوی رضای خداوند باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: به یاد داشته باشید که بندگان کامل آنهایی هستند که خداوند درباره آنها فرموده است: رجال لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن ذکر الله، یعنی مردانی که تجارت و خرید و فروش آنها را از یاد خدا باز نمی دارد. وقتی دل رابطه و محبت واقعی با خدا پیدا می کند، هیچگاه از خدا جدا نمی شود. این حالت به این صورت قابل فهم است که وقتی فرزند کسی بیمار می شود، حتی اگر او در جایی مشغول باشد یا در کار دیگری غرق شده باشد، قلب او، توجه او همیشه به آن فرزند معطوف است. به همین ترتیب کسانی که رابطه و محبت واقعی با خدا پیدا می کنند، هیچگاه خدا را فراموش نمی کنند. پس به یاد داشته باشید که یاد و ذکر خداوند باید همیشه در ذهن هر احمدی حاضر باشد. تلاش کنید که در هر عمل خود رضایت خداوند را مد نظر قرار دهید و زبان خود را همواره به یاد خدا تر نگه دارید. از هر کاری که خداوند از آن نهی کرده است دوری کنید. همیشه این نکته را به یاد داشته باشید که هر حرکت و سکون شما زیر نظر خداوند است. بنابراین سعی کنید هیچ عملی از شما سر نزند که موجب ناراحتی خداوند شود. پس این حالت همان است که حضرت مسیح موعود علیه السلام در میان ما می‌خواهد و برای رسیدن به آن باید تلاش کنیم. پس امروز عهد ببندیم که عهد بیعتی که با حضرت مسیح موعود علیه السلام بسته ایم به بهترین وجهی انجام خواهیم داد و تحت تعلیمات حضرت مسیح موعود علیه السلام و در راستای تحقق مأموریت ایشان تمام تلاش خود را خواهیم کرد تا ایمان را از ثریا بیاوریم و نه اینکه ایمان خود را کاهش دهیم و به دنیاگرایی روی آوریم. همیشه بر عمل به تعلیمات قرآنی پایبند خواهیم بود تا از بهترین امت محسوب شویم و از هر عملی که نمونه های پاک و دنیوی آن امت باشد پیروی خواهیم کرد. ما عهد می‌بندیم که این ایمان و این تعلیمات بخشی از دلها و اعمال ما تا ابد باقی خواهد ماند انشاءالله و همیشه زبانهای خود را به یاد خداوند تر خواهیم داشت، چنان که خداوند فرموده است: یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا، یعنی ای مؤمنان یاد خدا را بسیار کنید. پس خداوند فرصتی فراهم کرده است تا به یادآوری این موضوع پرداخته شود و توجه به ذکر الهی و عبادتها در این روزها افزایش یابد تا معیارهای تقوا افزایش یابد و ما به نزدیکی خداوند دست یابیم، چنانکه حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: به نتیجه آن خداوند حتما لطف و احسان خود را بر شما افزونی خواهد کرد. پس افزایش تقوا باعث خواهد شد که لطف و احسان خداوند نمایان شود و یکی از راه‌های آن ادا کردن حقوق الله است که از طریق عبادت و ذکر الهی به دست می آید. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در مناسبت جلسه به این نکته اشاره فرمودند که این جلسه جزء شعائر الله است و هدف از شرکت در آن رسیدن به ترقی روحانیت است که یکی از مهمترین راه‌ها برای آن عبادت و ذکر الهی است. درباره ذکر الهی خداوند فرموده است: واذکروا الله یذکرکم، یعنی اگر شما ذکر خدا کنید خداوند نیز شما را ذکر خواهد کرد. پس خوشا به حال آن کسی که ذکر او از سوی آقا، مالک و خالق حقیقیش انجام می شود و بر او لطف و احسان می فرماید. پس این روزها باید به این امر مهم توجه بسیار داشت
خواهان که در جلسه نشسته و به سخنرانی گوش می‌دهد مرد باشد یا زن، یا کسانی که در محله‌های مختلف به خدمت مشغولند، چه مرد و چه زن، یا لجنه، ناصرات، اطفال، همه باید این نکته را در نظر داشته باشند. اگر به عبادت و ذکر الهی همانطور که باید توجه نداشته باشیم، نمی‌توانیم رابطه‌ای صادقانه با نماینده خداوند برقرار کنیم و نیز نمی‌توانیم رضایت خداوند را جلب کنیم. همانطور که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که در آسمان زمانی شما به عنوان جماعت من شناخته خواهید شد که به راستی در مسیر تقوا قدم بردارید. این عبارت باید باعث لرزاندن ما شود. ما این را می‌خوانیم و می‌شنویم. در برنامه‌های جماعت بارها این کلمات تکرار می‌شود، اما به طور سطحی به آن نگاه می‌کنیم و با شنیدن و تکرار آن گذر می‌کنیم یا توجه موقتی پیدا می‌شود و سپس فراموش می‌کنیم. پس یک احمدی مخلص و حقیقی باید با دقت و جدیت این موضوع را همیشه در دل داشته باشد. هر عبارت و هر کلمه‌ای که حضرت مسیح موعود علیه السلام در نصیحت به جماعت بیان کرده اند باید ما را به شدت متوجه کند. ما هر چقدر هم که بگوییم ما احمدی هستیم، اگر خداوند عرش ما را در این فهرست ندارد، ادعای احمدی بودن ما بیفایده است و هدف ما از حضور در این جلسات نیز بی اثر خواهد بود. پس در این روزها دعا کنید، رابطه ای نزدیک با خداوند برقرار کنید، بر ذکر الهی تأکید کنید و تاریکی های دل خود را برطرف کنید و از ظلمات دور شوید. در این زمینه من نیز می‌خواهم یک توصیه را مطرح کنم. حضرت خلیفة المسیح سوم رحمه الله در رویایی دیده بودند. یک پیر بزرگ به ایشان گفتند اگر هر فرد از جماعت، به ویژه بزرگترها، 200 بار درود شریف سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم، اللهم صل علی محمد و آل محمد، و افراد در میان سال 15 تا 25 سال حداقل 100 بار و کودکان نیز حداقل 33 بار این درود شریف را بفرستند و والدین نیز کودکان کوچکتر را 3 یا 4 بار آموزش دهند و همچنین 100 بار استغفار کنند. به علاوه توصیه می شود که 100 بار نیز ذکر رب کل شیء خادمک، رب فاحفظنی وانصرنی وارحمنی را در این ایام و به طور کلی در همیشه به یاد داشته باشید. در رویا نیز نشان داده شده بود که اگر این موارد را رعایت کنید، در قلعه محفوظ و مستحکم قرار خواهید گرفت که شیطان هرگز نمیتواند وارد آن شود و دیوارهای آن به آسمان ها میرسد. بنابراین هیچ سوراخی باقی نمیماند که شیطان بتواند از آن حمله کند. در این ایام که شیطان به تمامی تلاش‌های خود برای حمله به ما ادامه می‌دهد، چه به عنوان یک جماعت و چه به طور کلی در سطح جهانی، تنها راه برای محافظت از خود تمرکز بر دعا و ذکر خداوند است. این تنها برای روزهای جلسه نیست، بلکه باید در تمام زندگی خود درود شریف و ذکر خداوند را به بخشی از زندگی خود تبدیل کنید. این توجه باید شامل همه شود: کودکان، بزرگان، زنان و مردان. در این جلسه برنامه‌های علمی، تربیتی و روحانی نیز ارائه خواهند شد. به این سخنرانی‌ها گوش دهید و در حضور خداوند عهد کنید و درخواست کنید که ای خدا، ما با نیت خالص برای اصلاح دلها به دعوت مسیح تو حاضر شده ایم، اما نمیتوانیم این اصلاح را با تلاش‌های خود انجام دهیم. به کمک تو نیاز داریم. اگر تو کمک نکنید، نمیتوانیم به معیارهای عبادت تو دست یابیم. پس دعا کنید که ای خدا، ای خدای عزیز، به خاطر خودت ما را از هلاکت نجات ده و از فضل بیپایان خود ما را بهره‌مند ساز، چرا که بدون فضل تو ما هیچ کاری نمیتوانیم انجام دهیم
دلهای ما را پاک و صاف کن تا از آن چه میشنویم تنها لذت علمی و ادبی نبریم، بلکه به تربیت و ارتقای روحانی خود پرداخته و این آموزه ها را به زندگی خود و نسل‌های آینده منتقل کنیم. اگر با نیت خالص به برنامه‌های جلسه گوش دهیم و در دعا و عمل به این آموزه ها بکوشیم، تنها در این صورت که قادر خواهیم بود زندگی خود را تغییر دهیم و به تغییراتی که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای آن مبعوث شده است دست یابیم. در غیر این صورت با توجه به وضعیت فعلی دنیا که در حال غرق شدن در فساد و تباهی است و شیطان از هر طرف حمله می کند، اگر ما نیز به آن گرفتار شویم کسی برای نجات دنیا وجود نخواهد داشت و ما نیز در زمره کسانی خواهیم بود که به تباهی می رویم. پس هر احمدی باید با دقت به این موضوع توجه کند و عزم راسخ داشته باشد که هدف زندگی و هدف بیعت خود را که برای آن با حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کرده است به دست آورد و به بهترین نحو کوشش کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام یکی از اهداف جلسه را افزایش آشنایی و محبت میان شرکت کنندگان بیان فرمودند، یعنی باید روابط و پیوندهای میان افراد تقویت شود. اگر ما این هدف را به درستی دنبال کنیم تنها در این صورت است که می توانیم به درستی عضو جماعتی شویم که حضرت مسیح موعود علیه السلام از ما انتظار دارند. بنابراین در این ایام باید به برقراری روابط بهتر، ترویج محبت و گسترش صلح و دوستی توجه زیادی داشته باشیم. اگر در روابط قبلی رنجش‌هایی وجود دارد باید تلاش کنیم تا آنها را برطرف کنیم. برای جلب رضایت خداوند باید از گفتگوهای بی‌مورد خودداری کنیم و فضایی از محبت و صمیمیت ایجاد کنیم. از درگیری‌ها و نزاع‌ها دوری کنیم و اگر اختلافات گذشته‌ای وجود دارد باید از یکدیگر عذرخواهی و بخشش بخواهیم. باید از دامهای خودخواهی خارج شویم و به شکایات موجود توجه نکنیم. در حفظ شأن جماعت تلاش کنیم و از رفتارهایی که به اعتبار جماعت آسیب میزند پرهیز کنیم. پس همیشه به یاد داشته باشید که باید حرمت جماعت را حفظ کنیم و اگر مدیریت و خلیفه وقت کسی را تنبیه می کند این کار برای حفظ تقدس جماعت است، زیرا حرمت جماعت بالاتر از تمامی روابط است. اگر ما واقعاً با حضرت مسیح موعود علیه السلام ارتباط داریم باید از اعمال خود پشیمان شویم و تلاش کنیم تا شکاف‌ها و فاصله‌های میان ما را با محبت پر کنیم و روابط محبت آمیز ایجاد کنیم. باید مطابق دستور پیامبر صلی الله علیه و سلم عمل کنیم که هیچ مسلمانی نباید از زبان یا دست خود به دیگری آسیبی برساند. در این ایام که برای کسب رضایت خداوند جمع شده ایم باید به درگاه او تضرع کنیم و با ایمان کامل به ذکر خداوند متعال بپردازیم. با فرمانبرداری کامل از راههایی که خداوند بیان کرده است عمل کنیم تا هیچگاه از نظام جماعت خارج نشویم. از یک سو باید تلاش کنیم که در آسمان به عنوان اعضای جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام ثبت شویم و از سوی دیگر نباید از اطاعت نظام جماعت که توسط حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفای ایشان برقرار شده است خارج شویم. این دو عمل نمیتواند همزمان وجود داشته باشد. کسانی که با نیت نیک به درگاه خداوند تضرع می کنند نمیتوانند این دوگانگی را نشان دهند. پس در این ایام تلاش کنید تا آلودگی های دل را با دعا و اصلاح پاک کنید. قدر فرصتی که خداوند فراهم کرده است را بدانید. اگر با نیت اصلاح به جلسه آمده اید و نه به عنوان یک جشن همانطور که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند باید حتما آلودگی های دل را پاک کنید. گاهی اوقات در زندگی روزمره و پس از جلسه مشکلات و درگیری هایی با مسئولان نیز پیش می آید. در این صورت باید به یاد داشته باشید که هدف جلسه چیست و تلاش کنید که
درگیری‌های قدیمی را خاتمه دهید. اگر در اینجا نیز مشکلی به وجود آمده، باید تلاش کنیم تا آن را برطرف کنیم. مسئولان و کسانی که در جلسه خدمت می کنند نیز به یاد داشته باشند که باید نمونه‌ای از اخلاق عالی را نشان دهند و رنجش‌ها و خودخواهی‌های شخصی را کنار بگذارند و به عنوان برادران واقعی به عهدی که بسته‌اند عمل کنند. پس معیارهای عالی اخلاق باید بیش از همه از کسانی که در حال انجام وظیفه هستند نمایان شود، زیرا به عنوان کارکن و مسئول مسئولیت بیشتری بر عهده دارند. بنابراین آنها باید بیشتر تحمل و بردباری داشته باشند. اگرچه ممکن است برخی از افراد به آنها بی احترامی کنند، باید آن را با برادری و صبر پذیرا باشند و هرگز به واکنش‌های تند و سخت نپردازند. وقتی شما این گونه عمل کنید، این اخلاق عالی به الگوهایی برای دیگران تبدیل خواهد شد. اگر مسئولین خود را به عنوان خادم و کارکنان در نظر بگیرند و هر عضو جماعت خود را نیز به عنوان خادم در نظر بگیرد و افرادی که در نظام جماعت به خدمت می‌پردازند را به عنوان کارکنان تعیین شده توسط خلیفه وقت بشناسند، آنگاه روابط میان آنها همیشه در قالب محبت و پیوندهای دوستانه خواهد بود که تابع خلیفه وقت بوده و پیام واقعی صلح و امنیت را به دنیا خواهند داد و انقلابی در دنیا خواهند آفرید. این افراد در راستای تحقق بعثت حضرت مسیح موعود علیه السلام خواهند بود و در مسیرهایی خواهند رفت که حضرت مسیح موعود علیه السلام ما را به آن راهنمایی کردند. آنها به معیارهایی دست خواهند یافت که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای حصول آنها راهنمایی فرمودند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: ای افراد خوشبخت، با جدیت به این تعلیمی که برای نجات شما به من داده شده است وارد شوید. یعنی اگر یک قدم به سعادت نزدیک شده اید و مرا یافته اید و بیعت کرده اید، اکنون باید این تعلیم را نیز به بخشی عملی از زندگی خود تبدیل کنید تا این سعادت‌های درونی به درستی نمایان شوند. خدا را واحد و بی همتا بدانید و هیچ چیز دیگری را با او شریک نکنید، نه از آسمان و نه از زمین. سپس می‌فرمایند: خدا شما را از استفاده از اسباب منع نمی کند، بلکه اگرچه می توانید از اسباب دنیوی استفاده کنید، اما کسی که تنها بر اسباب تکیه کند و خدا را کنار بگذارد مشرک است. خدا از دیر باز می گوید که نجات بدون دل پاک ممکن نیست. پس دل خود را پاک کنید و از کینه‌ها و خشم‌های نفسانی دور شوید. نفس اماره انسان دارای پلیدی‌های مختلفی است، اما بزرگترین پلیدی آن تکبر است. ایشان می‌فرمایند اگر تکبر نباشد هیچ فردی کافر نمی‌ماند. پس درویشانه زندگی کنید و به بشریت همدردی کنید، در حالی که به آنها موعظه می‌کنید که بهشت را کسب کنند. یعنی ما میگوییم که اسلام دین واقعی نجات است و از طریق آن میتوان به نزدیکی خداوند دست یافت. اگر شما در این دنیای چند روزه به دیگران بدخواهی کنید، این موعظه صحیح نخواهد بود. خداوند را با دلهای خالص عبادت کنید، زیرا شما در برابر او پاسخگو خواهید بود. در نمازها دعا کنید که خداوند شما را به سوی خود جلب کند و دلهای شما را پاک کند، زیرا انسان ضعیف است. هر بدی که از بین می رود تنها به کمک قدرت خداوند از بین می رود و تا زمانی که انسان از خداوند قدرت نگیرد قادر به دور کردن هیچ بدی نخواهد بود. اسلام تنها این نیست که به طور ظاهری کلمه ایمان را بگویید، بلکه حقیقت اسلامی این است که روحهای شما در درگاه خداوند خم شوند و احکام او را از هر نظر بر دنیای شما مقدم باشند. یعنی شما باید دین را بر دنیا مقدم کنید. پس معیارهایی که حضرت مسیح موعود علیه السلام تعیین کردند باید در درون خود ایجاد و تحقق یابند.
این فرصت بزرگ است که در این روزها تلاش کنید تا از کینه‌ها و غضب‌های نفسانی دور شوید. در این ایام که محیط روحانی فراهم است باید به محاسن نفس توجه بیشتری کنیم. باید توجه کنید که تکبر چه آسیب‌هایی به همراه دارد. تکبر است که عادت نافرمانی پیدا می کند. تکبر است که باعث انکار پیامبران می شود و تکبر است که افراد را علیه نظام جماعت تحریک می کند و در مقابل نظام جماعت می ایستد. تکبر همچنین موجب نزاع و درگیری بین افراد می شود و غیرت کاذب خود را نشان می دهد. پس باید بسیار تلاش کنید تا از تکبر دوری کنید. حضرت مسیح موعود علیه السلام همچنین بر ایجاد همدردی واقعی با مخلوق خدا تأکید کردند. تأثیر کلام و تبلیغ شما تنها زمانی مؤثر خواهد بود که همدردی واقعی با مخلوق داشته باشید. در جلسات ما مردم از محیط و رفتار ما تحت تأثیر قرار می گیرند، زیرا در آن زمان مشاهده می کنند که احمدی ها با فروتنی به مهمانان خود خدمت می کنند و با محبت و مهربانی رفتار می کنند. این نوع رفتار به صورت خاموش تبلیغ است که همیشه بر آن تأکید می کنم. این تبلیغ است که سعی می کند پیام حقیقت احمدیت را در دلهای مردم غالب کند. در جلسه کنونی مهمانان از کشورهای مختلف حضور دارند و امیدوارم که آنها با تأثیرات مثبت از اینجا بروند، به شرط آنکه شما نیز تلاش کنید تا تأثیر نیکو بگذارید و قول و فعل خود را با عمل به تعلیمات حضرت مسیح موعود علیه السلام و اسلام هماهنگ کنید. باید با فروتنی و انکسار و در پیشگاه خداوند متعال تلاش کنید تا به مقاصد جلسه که دستیابی به تقوا و توفیق به نیکوهاست نائل شوید. این باعث برکت در دعوت الی الله خواهد شد. در حال حاضر علیه اسلام و مسلمانان بسیار صحبت می شود، اما زمانی که افراد در اینجا محیط محبت و برادری و اخلاق عالی را مشاهده کنند و ببینند که ما چگونه با خداوند متعال ارتباط داریم، بسیاری از شکوک و شبهات در ذهن آنها برطرف خواهد شد و متوجه خواهند شد که مسلمانان در حقیقت بدعمل و بدآموز نیستند. بنابراین در این ایام باید با قول و عمل خود این محیط را به محیطی صلح‌آمیز تبدیل کنیم و همیشه در زندگی خود این اصول را به کار ببریم تا تأثیر مثبتی بر دنیا بگذاریم و مردم بگویند که اینها همانهایی هستند که به تعلیمات واقعی اسلام عمل می کنند و این تعلیمات است که می تواند به دنیا صلح و امنیت واقعی بدهد. این نوع تبلیغی خاموش است که بدون استفاده از ادبیات و دلایل با زندگی خود انجام می دهید. اگر ما در زندگیمان نمونه ای از تعلیمات حقیقی اسلام را به نمایش بگذاریم، آنگاه عهدمان با حضرت مسیح موعود علیه السلام به نتیجه خواهد رسید. بیعت ما با حضرت مسیح موعود علیه السلام تنها زمانی مفید خواهد بود که دین را بر دنیا مقدم داریم و به شعارهای توخالی تکیه نکنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام با چه درد و فشاری جماعت خود را نصیحت کردند و من نمونه ای از این نصیحت را برای شما نقل می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: من دعا می کنم و تا زمانی که زندگیم ادامه دارد دعا خواهم کرد و دعای من این است که خداوند دلها را پاک کند، با رحمتش دست خود را دراز کرده دلها را به سوی خود بکشاند و تمام شرارتها و کینه‌ها را از دلها برطرف کند و محبت واقعی و صادقانه را عطا نماید. من یقین دارم که این دعا در نهایت پذیرفته خواهد شد و خداوند دعاهای من را ضایع نخواهد کرد. همچنین من دعا می کنم که اگر شخصی در جماعت من به دلیل بدبختی ازلی و تقدیر که برای او پاکیزگی واقعی و پرهیزکاری مقدر نشده است، خداوند او را از من منحرف کند همانطور که او از طرف او منحرف است و به جای او فرد دیگر را بیاورد که دلش نرم و جویای خدا باشد. پس این نکته باید برای ما زنگ خطری باشد. اگر می‌خواهیم بخشی از دعاهای حضرت مسیح موعود علیه السلام باشیم، باید تغییرات پاکی را در درون خود ایجاد کنیم. در غیر این صورت
همانطور که ایشان فرمودند اگر این تغییرات را نداشته باشیم از من هیچ ارتباطی نخواهد بود، زیرا من میخواهم با نیکان و سعیدان ارتباط داشته باشم. پس این دعا هم امید و توجه به ما میدهد که نیکوکار شویم و هم جای ترس است که مبادا با عدم عمل به این نیکی ها از حضرت مسیح موعود علیه السلام دور شویم. تنها به نام بیعت نپردازیم و با بیعت کردن به جای بهره برداری از فضل‌های خداوند دچار غضب او نشویم. خداوند ما را از این امر محفوظ بدارد. این نکته نیز باید ذکر شود که در ایام جلسات هر فردی که در حال خدمت است یا در جلسات شرکت می کند باید به وضعیت محیط نیز توجه داشته باشد. با توجه به وضعیت کنونی ممکن است عناصر ناپاک از شرایط سوء استفاده کنند. بنابراین لازم است که به مسائل امنیتی توجه ویژه‌ای شود. خداوند همه را از هر شر محفوظ بدارد و این جلسه به برکت‌های کامل نائل آید و هر فرد تحت حمایت الهی باشد. همچنین باید برای وضعیت جهانی و کشور خود بسیار دعا کنیم. زمانی که ما با خلوص نیت و عمل به دستورات الهی و با پیروی از تعالیم حقیقی اسلام و عشق واقعی به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت مسیح موعود علیه السلام در مسیر تحقق اهداف عالی اسلام گام برداریم، قطعاً خداوند دعاهای ما را اجابت خواهد کرد و ما نیز منبع هدایت برای جهان خواهیم بود. خداوند توفیق دهد تا از برکات جلسه بهره برداری کامل داشته باشیم و در این 3 روزه به ویژه و همیشه تحت حفظ و امان الهی باشیم. خداوند برکات و فضل‌های خود را نازل فرماید و توفیق دعا نیز عطا کند. توجه به تحریکاتی که انجام دادم از جمله خواندن درود شریف 200 بار، استغفار 100 بار و دعاهای رب کل شیء خادمک، رب فاحفظنی وانصرنی وارحمنی نیز ضروری است. این توجه نباید فقط به 3 روز محدود باشد، بلکه باید به طور مستمر ادامه یابد و مادران نیز این دعاها را به فرزندان خود آموزش دهند. خداوند توفیق دهد. مدیریت جلسه به من اطلاع داده است که در آنجا نمایشگاه‌هایی نیز برگزار شده‌اند. بنابراین من به شما یادآوری می‌کنم که به این نمایشگاه‌ها نیز سر بزنید و از آنها بهره برداری کنید تا متوجه شوید که فضل‌های خداوند چگونه بر ما نازل می‌شود. خداوند به ما توفیق دهد تا از این نمایشگاه‌ها بهره‌مند شویم. در حال حاضر در آلمان تعداد زیادی از مردم حضور دارند. ماشاءالله. به دعا و ذکر خداوند متعال توجه ویژه‌ای داشته باشید. خداوند این جلسه را از هر جهت پربرکت فرماید. آمین. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر